26 آذر ماه، مسعود سعد سلمان. مسعود سعد سلمان در سال 438 هجری به دنیا آمد. حیات او مصادف با حکومت 6 پادشاه غزنوی بوده است. زندگی وی در زمان پادشاه فرخزاد و زندگی ادبی و خدمت شاهی او از دوره سلطان ابراهیم آغاز می شود. در سال 438 هجری قمری، هنگامی که سلطان مسعود غزنوی فرزند خود مجدود را به فرمانروایی هند فرستاد، پدر سعد سلمان همراه او بود. مسعود سعد به مدت 60 سال به عنوان یکی از کارگزاران دیوان غزنوی خدمت کرد. شغل رسمی او کتابدار سلطنتی بود. بخشی از حیات 80 ساله او به دلیل همدستی با مسعود ابن ابراهیم در توطئه علیه پدرش ابراهیم غزنوی در زندانهای دهک و مرنجاب گذشت. اشعار مسعود سعد سلمان متأثر از سروده های عنصری بلخی و منوچهری دامغانی، ناصر خسرو و فرخی سیستانی است. سنایی او را در شعر پیشوای کیهان و رشیدی تاج شاعران نامیده است، اما بدیع الزمان فروزانفر مثنویات او را متوسط شمرده و گفته اگر نمی سرود بهتر بود. او خاطرات و رنجهای خود را به علت سپری کردن بیش از 20 سال در زندان در قالب شعر و زندان نامه نگاشته است. سعد سلمان در سال 518 هجری کشته شد. غم بگذرد از من چو به من برگذری تو، آن لحظه شوم شاد که در من نگری تو. وین دیده روشن چو من از بحر تو خواهم که به دین دیده روشن گذری تو. ای ناز جهان پیرهنی دوخت از ناز، بیم است که این پرده رازم بدری تو. از غایت خوبی که دگر چون تو نبینم، گویم که همانا ز جهان دگری تو. از خود خبرم نیست شب و روز، ولیکن دارم خبر از تو که ز من بی خبری تو.